نه ماما اونجوری به در اون فشار نباید بیاریم. فاضلاب و دست نزن. ای شیطون. داره هیچ فاضلاب و دست میده. فاضلاب اینم فاضلابه. فاضلابه. دینا اون مش دستش رفته توی چجوری فاضلاب. رفتی اونجا؟ شما میای بری تو فاضلاب؟ بخوایم بشوریمشون تو، در ببندیم بشوریمش. نکنی صوفی ماما. من بشیمش این بالا بگو به من 3 تا پلا بزنم و بزنمش بالا بشیرم. خیلی خوشحالیه ره. بله بله مامان. اصلا بس دنا نگاه کن منو. این دفعه خواستی بری تو ماشین ظرفشویی اول اجازه بگیر. خطرناکه مامان. دنا من برای غذا واش میکنم. منصورا تخم مرغ. تخم مرغت نمیشکنه؟ بیا تو این چسب داره. بعد چسبشو بچه بس کنیم.